سلام و شب شما بخیر. صلح یکی از آرمان‌های بزرگ مردم افغانستان و یکی از بازی‌های پیچیده در افغانستان و منطقه، که غالبا گفته میشه این بازی‌ها زمینی که عوامل داخلی داره، عوامل بیرونی نیز داره. از 17 سال بدین سو داعیه صلح در میان افغانستان و در کشورهای منطقه در نشست‌های سه جانبه، چهار جانبه و دو جانبه بارها مطرح شد، اما این تلاش های جسته و گریخته نه تنها این که نتایج نسبی قناع‌کننده در اقتبال نداشت، بلکه بیشترین انرژی دیپلماتیک و سیاسی حکومت افغانستان نیز در این حوزه مصرف شد. اخیراً بحث صلح در قاعده ملی افغانستان با رویکردهای حلقات سیاسی و کنشگران سیاسی و در یک روند نامتجانس و با نگاه‌های متفاوت آغاز شده، اما تلاش کلی در میان سیاسیون افغانستان بدور از چتر حکومت یا قاعده حکومت این است که ما به یک همسویی و یک اجماعی دست پیدا بکنیم و این اجماع بتانه در واقع اعتماد را به وجود بیاره و زمینه‌های گفتگو را میان حکومت افغانستان و طالبان شکل بده. در حالی که مخالفین مسلح افغانستان یا طالبان تا کنون پیوسته تاکید می‌ورزند که با این حکومت آماده نیستند که مذاکره بکنند و در پنجمین دور هم که قرار است فردا رسما گفتگوها آغاز شود و امروز نشست مقدماتی در قطر بود، در اینجا هم هیچ یک از نماینده حکومت حضور نداره، فقط نمایندگان طالبان با آمریکایی‌ها روی دو اجندای مهم آتش بس و خروج بس میکنن. حرکت های در منطقه نیز در امر صلح افغانستان آغاز شده. این حرکت ها در واقع شکاف های نیمه فعال و فعال سیاسی هستند که به نحوه میخوان در قاعده صلح و جنگ افغانستان به شکل علنی نقش تعیین کننده داشته باشه، هرچند این نقش ها به شکل استخباراتی و پیچیدش در میان این بازیگران مطرح بوده، هم در حوزه امنیتی آسیای میانه هم در جنوب آسیا. اخیرا چین وارد این بازی شده با روی کرده یا ایجاد کمیته برنامه تماس، نشست مسکو یکی از نشست‌های مهم، نشست سوئیس که نشست علمی بود و نشست‌های کشورهای عربی و همچنان تغییر نگاه در پاکستان و کشورهای دیگر، مبین این است که این کشورها هم به نحو تلاش می‌کنند تا نقش سازنده خود را و تعریف شده خود را در امر صلح و جنگ افغانستان داشته باشند و اون نگرانی‌هایی را که در حوزه دارن تعریف بکنند. بحث صلح بیشتر از گذشته برای آمریکا نهایت های اهمیت است. حتی رئیس جمهور آمریکا پیوسته میگه که این تلاش‌هایی است که احتمالاً منتج به صلح میشه. انعطاف پذیری ها هم از جانب طالبان در نشست مسکو قابل دید بود که اینا از حکومت اسلامی بحث کردن و در مورد زنها و دموکراسی افغانستان نظرات داشتن، و امروز هم رئیس اجرایه از یک هیئت با چتر وسیع‌تر بحث میکنه که میتونه حکومت افغانستان هم شامل یاد باشه و سیاسیون افغانستان. در واقع گام هایی که برداشته شده، این گام ها تعیین کننده تر نسبت به گام های گذشته، میتونه افق های جدید را برای صلح افغانستان که بزرگترین آرمان این ملت است باز بکند. گزارش مهمانان امشب این برنامه: وحید مجده، تحلیلگر مسائل سیاسی، دانش بختیاری، استاد دانشگاه، اینجا در استودیو با ما هستند، و دوستایی را از بیرون کشور نیز با خود داریم. وحید احمد ناصری، آگاه روابط بین الملل، را از آلمان روی خط اسکایپ با خود خواهیم داشت. عزیز احمد بارز، پژوهشگر حقوقی، را از آکسفورد لندن، از شهر آکسفورد، و دکتر متین روین، محقق و نویسنده، را از آمریکا با خود خواهیم داشت. تشکر. آقای ناصری، دو نکته را آقای مجده خیلی به صراحت مطرح کرد. یک، خروج آمریکا یا پا بیرون کردن آمریکا از طویلترین مأموریتش از افغانستان، و نگرانی و دغدغه‌ای که از صلح و جنگ پیچیده افغانستان در منطقه مطرح است، این که از حاکمیت ضعیف افغانستان کشورهای همسایه تهدید نشه. به این حاکمیت باید یک ضمانت و یا به این نگرانی باید یک ضمانت و تعهد داده شود. یک نگرانی دیگه هم در افغانستان است که اگر مخالفین روی میز به حلقات و گروه های دیگری است که اونا به عنوان شکاف های فعال، غیر فعال یا نیمه فعال دوباره فعال شود. نظر شما در رابطه با این نگرانی ها چیست؟
با تقدیم سلام و محبت خدمت همه میمانای برنامه و شما آقای محمود و ملت شریف و نجیب افغانستان و بینندایتان تشکر میکنم از اینکه من میمان برنامه هستم. با تایید نظریات دوستا موضوع صلح و جنگ افغانستان متاسفانه به دست مردم افغانستان نیست. مذاکراتی که در قطر صورت گرفته و صورت میگیره، نماینده های ملت افغانستان غایب است. چنزنی در قطر روی منافع امریکا و گروه به نام طالبان هست که امروز هیئتشان با طیاره نظامی از پاکستان به قطر رسید. 9 نفری را که خود امریکا و خود به اسلام و ملل متحد در لیست سیاه به نام تروریست خطاب کرده بود، رهبران از اینا را و همین جنبش یک جنبش یا حرکت تروریستی خطاب میکرد، امروز با اونا مذاکره میکنند. مسئله منافع وقت مطرح میشه، ما میبینیم که تروریست میشه دایی صلح و کسانی که انسانهای عادی هستند و تابع یک کشور هستند عنوان یک تروریست میتونه به گوانتانامو بره و شکنجه شوه. همین تعریف تروریست و تروریسم و تعریف اینا به منافع قدرت‌های منطقوی و جهانی ارتباط داره، نه به عملکرد از اونا. پس ما میبینیم که امریکا امروز روی منافع خود مستقیما با همکاری پاکستان گروهی را که خود تروریست خطاب میکرد پای میز مذاکره کشانده به خاطر منافع خود، به خاطر آقای ناصر یک سوال دیگه هم مطرح است که اگر ما به پرهزینه ترین جنگ جهان که جنگ دوم جهانی است نگاه بکنیم، در نشست های وارسای این نشست، اون نشست ها و گفتمان و مذاکرات باعث پایان اون هزینه های انگفت شد. اگر یک بود دیگر را ببینیم که در افغانستان تا 4 سال گذشته 48,000 فرزند مادر جان خود از دست داده، اگر این هزار کیست از این طرف است یا از آن طرف است، بالاخره مادر داره پدر داره، اگر تفنگ به زمین گذاشته شود و هر علقه افراطی معتقد شود که در یک ساختار معنا پیدا میکنه و با رویکردهای شهروند محور، من اگر متغیرهای اینا را ترغیب بکنه چی مشکل داره؟ متاسفانه این مذاکرات و این به اسلام و صلح، بیشتر یکی از دوستا گفت صلح تحمیلی، این به خاطر امو قطع جنگ در افغانستان است، جغرافیای جنگ می خواهن تغییر بدن. اینجا مسئله شما ببینید مذاکرات چرا در قطر، تعریفی که از قطر وجود داره چی است، قطر کجا هست؟ امروز آقای پرویز مشرف اعلان میکنه که ما به خاطر منافع پاکستان باید با اسرائیل رابط مستقیم و علنی و استراتژیک داشته باشیم به خاطر مقابله با هند. چرا قطر از دید شما؟ من میخوام این پرسش از شما بدارم. قطر یکی از استراتژیک ترین کشورهای همپیمان با اسرائیل است در منطقه و زدن کشورهای اسلامی مخصوصا ایران یکی از اهداف اسرائیل است در استراتژی اسرائیل. و امروز اگر با طالب ها اینا با مذاکره و با صلح و تفاهم میرسند، طالب در افغانستان من حیث عسکر خود استخدام کردن و امریکا با از اونا بر منافع خود در ضد ایران و روسیه و چین استفاده کردن، این اهداف استراتژیک امریکا است در منطقه، نه آمدن صلح. زنده باشه. ببخشید آقای محمود، فقط یک سوال، سلاحی را که دست طالب کسی بگیره و طالب خل سلاح کنه کی است؟ کدام قدرت از افغانستان؟ کدام نیروی است که طالب خل سلاح کنه؟ پس سلاح طالب قطر میشه حمایت علنی و سری پاکستان از طالب های ادامه داره. بله، اما متاسفانه ملت افغانستان گروگان از این جنگ است. بله تشکر. بعد از وقفه این پرسش را مطرح میکنیم که تلاش های در سطح منطقه هم صورت میگیره، دالبری که یک تعهد به وجود بیاد که در واقع از ابزارهای گرم دیگر استفاده نه، بهترین کارشیوه ها برای همدیگر پذیری و تعامل منطقوی گفتگو و رایزنی هاست که امیدوار هستیم این بحث ها در سیاست های اعلامی ترا باقی نماند، در سیاست های عملی هم به یک میان برنامه میریم. ممنونتان آقای دکتر. آقای ناصری، با توجه به حرکت های اخیر طیف های مختلف جامعه در امر صلح افغانستان و وسعت بخشیدن چتر سیاسیون و همسویی عناصر نامتجانس در امر صلح افغانستان، انعطاف پذیری های دیده میشه هم از سوی طالب و هم از سوی حکومت افغانستان و هم جو در واقع طور شکل میگیره که به طرف صلح و یک اعتماد سازی، برای شما چقدر خوشبین هستین از جو موجود؟ آقای محمود، خوشبینی و بدبینی از عملکرد ما و دولت مردان ما، سیاسیون ما معلوم میشه.
پیشتر یک دوستا یک مثال تاریخی را جنگ اول و دوم دادن. اگر به کتب تاریخ و سرگذشت ملت افغانستان توجه کنین، در اول اکتبر 1338 انگلیس ها قبل از اینکه داخل خاک افغانستان شوند، یک اعلامی عجیب و غریب در کلکته صادر کردن و گفتن که امی رهبران سیاسی افغانستان یا همون سرداران کابل و سرداران قندهار و پشاور اینا منافع ما را تهدید میکنن، با دشمنان ما که روس و ایران است همدست شدن و اینا به بین خود اختلافات دارن سرداران محمدزئی و منافع ما در خطر است، ما داخل میشیم به افغانستان، در حالی که به هر سردار قندهار و کابل و پشاور خود انگلیس ها معامله میکردن و اینا را هر یک از اینا را به اصلاح تمویل میکردن و تطمیم میکردن. امروز رهبران سیاسی افغانستان، احزاب، سازمان ها، دولت مردان ما خارج از دولت متاسفانه وابسته به جریان کشورهای مختلف، منافع کشورهای مختلف هستن. اینا یک به مسکو بردن، اینا مثل استاد عطا پیشتر گفت که ما رفتیم برای اونجا روس ها ابتکار عمله به دست داشت و ما این ابتکار نیک دانستیم. اینا را کی کجا میبره و چی میکنن و این شورا را میسازن و جرگه میسازن، متاسفانه یک اجماع قوی و یک حرکت مستقل سیاسی افغانستان است. طالب هم وابستی منافع و متغیرهای بیرونی، متغیرها و عوامل بیرونی تعیین کننده است در قاید سال 100%. شما ببینید همین حرکت را که امروز در قطر است که اینا را با طیارهای نظامی که من پیشتر گفتم آقای مجده گفتنی، بله طیاره نظامی و با پاسپورت تا افغانستان، سخنگوی وزارت خارجه میگه قطر و پاکستان بگوید که اینا را با کدام پاسپورت بردن. دولت افغانستان اعتراف نمیکنه که امریکا پاسپورت افغانی را صادر میکنه. دولت افغانستان، وزارت خارجه ما حق نداره که اعتراف کنه که پاسپورت های افغانی برای رعیت طالبان صادر شده بدون اینکه دولت و وزارت خارجه با او توافق داشته باشه. وقتی که وابستگی های ما، سیاسیون ما و اعضا و جیران های ما به این اندازه باشه، متاسفانه چشم امید برای صلح افغانستان و آرامی افغانستان بسیار دور است. ممنون. آقایان ناصری از آلمان، بارز، آقای بارز از لندن و آقای روین از آمریکا، بسیار تشکر میکنم از اینکه نظریاتتون تا این دم با ما شریک ساختین.